هر یک وزارت بهترینش انتخاب بکنه برای ملت خدمت کنه. چرا نه؟ یا 5 ساله خدمت کنه، یا 5 ساله، یا 7 ساله، یا 3 ساله، یا 2 ساله، یا 1 ساله. اگر وقتی که مردم انتخابش کرد دید که از عهده وظیفه و مسئولیت نمیبره، مردم سرجم شو برادری عزیز ما تو را انتخاب کردیم به این معنی و برنامه تو در 5 سال اینهی بود. حالا هم خانه های ما سرد است، حالا هم ما آب جوش نداریم، حالا هم ما گاز نداریم، حالا هم راهروای ما در زمستان تازه کرده نمیشوه، حالا هم قوه برق ما نیست، حالا هم فرزندای ما مکتبی درست ندارن، حالا هم بونگای طبی در مرکزهای دوشنبه نیست، حالا هم نقلیات ها با طوری باید شاید کار نمیکنه، فرهنگ در شهر رسوا شدگی است، تحقیر رسوا شدگی است. میبخشی کمیگی برو بخیر خدا دیگه بانود عرضه استفاده بنویس. ولی اگر میبینی متخصص است، میبینی در 5 سال نمونه است، الگو است، دوشنبه را ساخت زیبا، دوشنبه را با آبیگر تامین کرد، زندگی مردم خوب کرد، نفقه مردم برداشت، زواد و کارخانه ها در اونجا کار کردن، امنیت شهر مستحکم شد، امنیت عضوخواری جاش گرفت، نمیدونم امنیت صاحبکارا در اون منطقه آزاد اقتصادی شد، هزارها صاحب سرمایه‌گذارای خارجی آمدن کار کردن. چرا باید اینقدر ارزنده نباشه؟ حکومت بگیره منطقه برکی ضعیفی داره، فرض کردیم فلانی احمد ابن ولی در شهر دوشنبه رئیس است، متخصص است، کار با طور رسانه‌ای در دوشنبه تمام سیستم کار میکنه. یا 5 سال پس حکومت بگه که برادر احسن تشکر فرزانه این ملت ولایت ختلان یا که شهر کلاب یا که زرافشان نیاز به تو جوانمرد داره، تو اونجا را بنیاد بکن. زیر دستای تو نمیدونم یک شاگردای تو نمیدونم یک کادر دیگر در دوشنبه الکی آماده است که مکتبی تو را دوام میتیه، میره در زرافشان آباد میکنه. یا 5 سال پس در اونجا کرد و 5 سال پس دیگه بر در یک وزارتش بمون. یعنی جا باید ایوا شود مطابق علم صلاحیت و قدرت که داره. یک نفر رستم از سال 2017 تا امروز رئیس شهر است، حالا دوشنبه ما با قوه برق تامین نیست. یک رهبر کشور در 5 سال پایتخت به قوه برق تامین کردن نمیتونه. گیجای اون متخصص است. چرا من پس دعوا نکنم 4 سیمچوب آوردن برای دوشنبه را قوه برق دادن دشوار است؟ نه البته. مسئولیت میخواه، فقط مسئولیت چیزی دیگر نیست. کشاندن سیم خانه مردم بر روشنی تأمین کردن این یگام حتما مهم نیست که تو باید افلاطون باشی یا که تو باید حتما هرودوت باشی. نه، تو انسان لااقل باش، لااقل مسئولیت خودت با طوری باید شاید انجام بده. متخصص برق کاری خود چه میکنه؟